سلام. توی این ویدیو میخوایم در رابطه با یه چیزی به نام استیت توی انتیتی فریمورک با هم دیگه صحبت بکنیم. من اینجا یک مدلی دارم به نام پرسون و این هم کانتکست همه که از اسکیل سرور استفاده میکنم و یک کانکشن استرینگی بهش دادم و الان اینجا یه دونه اینستنس از دی بی کانتکست هم گرفتم. الان من میخوام مثلا یک انتیتی الان توی دیتابیس هم هست به نام عباس حسنزاده با آیدی 1. میخوام اینو الان از طریق انتیتی فریمورک بگیرمش. خب خیلی ساده است دیگه، همه میدونیم. میشه مثلا ctx dot personnel dot مثلا first مساوی 1. اینو من الان میتونم بریزم توی مثلا پرسونل. اینو من الان میریزم این تو. خب طبیعتا اینو الان میگیره و بعدش میخوام مثلا نیم رو تغییر بدم. میگم personal dot name مساوی است با مثلا نیو نیم. اوکی. و بعدش من اگه اینجا بذارم ctx dot save change، خب طبیعتا میره اینو توی دیتابیس ذخیره میکنه. اما سوال من اینه، انتیتی فریمورک چطور میفهمه، از کجا میفهمه که باید عملیات آپدیت رو انجام بده یا عملیات اینسرت رو انجام بده؟ این عمل رو توسط یک چیزی انجام میده به نام استیت. در اصل انتیتی فریمورک تمام رفتارهایی که شما با انتیتی ها انجام میدید رو میاد ترک میکنه یا دنبال میکنه. من الان چطور میتونم این استیت پرسونل ببینم چی هست توی انتیتی فریمورکم؟ کافیه اینجا بزنید ctx یا کانتکستتون، یه چیز داره به اسم entry که بعدشون آبجکتتون رو بهش میدید، مثلا پرسونل. این نتیجهشو من میریزم مثلا به اسم entry میریزم اینجا ما استیتش رو میبینیم چی هست. من الان اینو رام میکنم. خب یه دونه میایم جلو. ببینید اینجا استیتش آنچینج هست. ما چند مدل استیت داریم. اینجا مدل استیتمون الان آنچینج هست. چرا آنچینجه؟ چون هنوز هیچ تغییراتی روی انتیتی ما اعمال نکردیم. به محض اینکه این نیم رو تغییر میدم، اینجا استیتش تبدیل میشه به مودیفاید. الان انتیتی فریمورک میدونه که این انتیتی من تغییر کرده و در نتیجه میره کوئری آپدیت رو روی دیتابیس من میزنه. اما این انتیتی رو ما میتونیم دستی هم تغییر بدیم. یعنی چی؟ یعنی میگم entry dot، ببینید چیزی داره به اسم state. این state رو من خیلی راحت میتونم تغییرش بدم به added، delete، detached، modified و unchanged. ما در اصل اینجا چند مدل state داریم. added یعنی چی؟ ببینید شما از نگاه entity framework به قضیه نگاه بکنید. added یعنی یک آبجکتی توی دیتابیس نیست و جدیداً توی انجین انتیتی فریمورک اضافه شده. پس شما هر موقع سیف چنج رو بزنید در اصل دارید این انتیتی و انتیتی فریمورک میره اینسرت میکنه. آن چنج رو ما داریم که مشخصه، یعنی انتیتی هیچ تغییری نکرده و هیچ کوئری بابت اون زده نمیشه. مودیفای رو داریم که کوئری آپدیت رو میزنه. دیلیت رو داریم یعنی توی دیتابیس وجود داره ولی توی انتیتی فریمورک ما این یه دونه فلگ دیلیت خورده بهش و در نتیجه میره اون عملیات حذف رو انجام میده. و یه دونه داریم به نام دیتچد، یعنی انتیتی فریمورک هیچ کاری باهاش نداره و هیچ ارتباطی با دیتابیس ما نداره. برای مثال من اگه بخوام اینو توضیح بدم، میایم اینجا و من اینجا یه دونه پرسونل درست میکنم. به جای اینکه پرسونل رو از دیتابیس بگیرم، یه دونه پرسونل جدید درست میکنم. این پرسونل جدیده و هیچ ربطی به دیتابیس من نداره. یه دونه نامم من بهش بدم، مثلا نیمش رو میذارم نیم 2، فامیلیش هم میذارم فامیلی 2. آیدی از نوع آیدنتیتی خودش قراره اضافه بشه. من الان اگر انتیتی انتری اینو بگیرم، قطعا استیتش حالت دیتچته چون هیچ ارتباطی با دیتابیس ما نداره. من اگه اینجا این رام بکنم، ببینید الان ناله خوب نزده. بعد میریم یه دونه اجرا میشه. ببینید حالتش
دیتچده، یعنی هیچ ارتباطی با دیتابیس ما نداره. حالا من هرچی این پرسونال بیام تغییرات بدم یا کاری روش انجام بدم، خب قاعدتا وقتی سیو چنج رو صدا میکنم هیچ ربطی به دیتابیس نداره و هیچ عملیاتی روی دیتابیسمون انجام نمیشه. ولی انتیتی فریمورک یک راهی برای ما گذاشته که ما میتونیم یک انتیتی که هیچ ربطی به دیتابیس نداره رو بیایم اتچش بکنیم، در اصل اون دیتچ رو بیایم تبدیلش بکنیم به استیت های دیگه. چطوری این کارو میکنیم؟ ساده هست. میگیم حالا که این پرسونال رو من دارم، این آبجکتش رو من دارم، میگم که ctx دات، ببینید یه چیز داره به اسم attach. کارش همینه که اون ترکر رو میاد به انتیتی فریمورکمون وصل میکنه، اون انتیتیمون رو میاد به دیتابیسمون اتصال میده و اون عملیات ترک رو دیگه روش انجام میده. الان میگیم پرسونل، وقتی که اینو میزنیم و بعد انتریشو میگیریم که ببینیم چی هستش. من اینجا دوباره رام میکنم. این سری دیگه دیتچ نبود و حالت عدد گرفت. چرا حالت عدد گرفت؟ چون یک آیدی خودش به صورت رندوم یه آیدی اینتیجری بهش داد به نام منفی فلان که فکر میکنم مینیمم اینتیجر باشه و چون توی دیتابیسمون همچین آیدی وجود نداره حالت عدد داد، یعنی این یه چیز جدیده و اگر من سیو چنج رو صدا بکنم میره توی دیتابیسم اینو ذخیره میکنه. اما اگر آیدی اینو یک آیدی بدم که توی دیتابیس من وجود داره، یعنی آیدی یک که توی دیتابیس من وجود داره، اون موقع میایم اتچ رو انجام میدیم ببینیم چه اتفاقی میفته. الان من میگم آیدی مساوی است با یک. الان من اتچ رو میزنم و ببینیم این سری استیتش چی میشه. ببینید این سری استیتش شد آن چنج، دیگه عدد نشد. چرا شد آن چنج؟ چون رفت توی دیتابیس همچین آیدی رو پیدا کرد و وصلش کرد، عملیات ترک انجام شد و حالا میگه که این آن چنجه. حالا میشناسه انتیتی ما رو، حالا هر تغییری روش انجام بدیم و سیو چنج رو بزنیم عملیات آپدیت انجام میشه. اما اینجا اگه نگاه بکنید ببینید من الان اینا رو پاک میکنم. این الان آیدی رو زدم آن چنج. خب اوکی. حالا من میخوام برای مثال این آیدی نیو کردم از دیتابیس نگرفتم، حالا اتچش کردم درست. حالا میخوام نیمش رو تغییر بدم، میشه پرسونل دات نیم مساوی است با نیو نیم. اوکی دوباره من این انتریش رو میرم نگاه میکنم ببینم چیه. خب الان آن چنجه، هنوز الان آن چنجه درسته، هنوز این نیمه تغییر نکرده. یه بار دیگه افتر رو میزنم، یه بار دیگه انتریش رو میگیرم، ببینید الان شد مودیفاید. یعنی چون ما عملیات اتچ رو انجام دادیم خودش متوجه شد، بعد از اتچ اومدیم پروپرتی رو مقدارش رو عوض کردیم دیگه متوجه شد که این مودیفای شده. حالا وقتی سیو چنج رو بزنیم اون عملیات ذخیره سازی انجام میشه. این استیت ها انقدر مهم هست و انقدر کاربردی هست، خود انتیتی فریمورک اومده یه سری ابزارها برای مدیریت استیت ها برای ما قرار داده. برای مثال یه ابزاری برای ما اینجا گذاشته به نام ctx داد. ببینید اینجا یه دونه داره change tracker، اون پروپرتی هست که اون عملیات ترک ها رو اینجا برای ما انجام بده. یه چیز داره به اسم state change یا state on change، یه ایونته، یعنی هر موقع استیت یه انتیتی ما خواست تغییر بکنه قبل از تغییر کردنش این چنجینگ صدا زده میشه و بعد از تغییرش چنج صدا زده میشه. شما ممکنه بخواید یه آماری بگیرید، یک لاگی بندازید، یک آلارمی به کسی بدید که آقا این استیت داره تغییر میکنه، آیا اوکیه، آیا اجازه داره این استیت تغییر بکنه یا نه. برای مثلا من یکیشو میام میزنم، مثلا آن استیج چینینگ رو میام ایونتش رو میزنم، یه تب میزنیم خود جلسه برامون درست میکنه. ببینید توی این ایونتش یه چیزی داره به نام Entity State Changing Event Arch که میاد توش یه سری پروپرتی های جالبی داره. نگاه بکنید ای دات خود انتری، یعنی اون انتیتی که استیتش در حال تغییر هست رو اینجا به شما میده. نیو استیت جدیدش رو به شما میده، اولد استیت قدیمش رو به شما میده. یعنی اینجا شما میتونید شناسایی بکنید آیا این قرار دیلیت بشه، قرار اد بشه، قرار مودیفای بشه و اینجا میتونید یه جورایی خفتگیری بکنید. میتونید اگر کد ایراد داشته باشه، اگر باگ نرم افزاری باشه، همینجا میتونید خفتش بکنید و نذارید سمت دیتابیستون بره. برای مثال من میتونم اینجا انتیتی رو بگیرم، میگم entry دات، ببینید یه چیز داره به اسم
انتیتی که آبجکت برمیگردونه، ولی چون شما میدونید انتیتیتون چی هست میتونید اینجا تبدیلش بکنید به نام پرسونل، یا اینکه بیا چک بکنید مثلا چه انتیتی هست دیگه. اینجا میشه مثلا پرسونل به نام پی مساوی است با پرسونل. الان انتیتیشو گرفتم، استیتاش هم میتونم بگیرم. اینجا اینو میزنیم، بعدش که اینجا اتچ شد میگیم ctx دات اتچ کن پرسونلو. الان اتچ انجام میشه و بعدش میگم پرسونل دات نیم مساوی است مثلا نیو نیم که حالت استیتش بیاد تغییر بکنه. بعد از اینکه تغییر کرد باید بره توی این ایونتمون. ببینید رفت توی ایونتمون، پرید توی ایونتمون. چرا رفت؟ چون اینجا استیتش تغییر کرد دیگه. ما اومدیم نیم رو عوض کردیم بعد از اتچ. اگر اتچ نمی‌کردیم اینجا هیچ اتفاقی نمیافتاد، چون انتیتی فریمورک اصلا اون رو ترک نمی‌کرد، اون انتیتی ما رو ترک نمی‌کرد. الان اومد اینجا، من اینجا یه F10 میزنم. ببینید اینجا الان پرسونلمون رو داریم با نیم نیو نیم. حالا میریم توی ای ببینیم چه چیزهایی داره. اینجا ببینید چه چیزهایی داره. ای بابا، ببینید خود انتریو داره که از نوع نیو استیتش مودیفای، اولد استیتش آنچنج، یعنی عملیات ویرایش الان داره انجام میشه. اینجا قبل از سیو چنجتون میتونید جلوی این یه اتفاقی رو بگیرید. ایونت های زیادی توی استیت وجود داره که میتونید ببینید. خسته نباشید تا ویدیو بعد.